disappointments when somebody I really wanted in the business and they said no. And, you know, I make a joke about this, but there was a time when if someone said a no to me, it is like a 3-second disappointment. I turned it into 3 weeks. این جمله خیلی مهم بود. یه موقع دید تو کار همه چیز انگار هیچ کار نمیکنه. بارها و بارها این پیش اومده. بعد از اون موفقیت بزرگ ایجاد شده. این تجربه که ایشون هم میگه یه موقع یه نفر به شما میگه نه. یک ناامیدی 3 ثانیه‌ای، اوکی نه، میریم بعدی. 3 ثانیه. اوکی ناراحت شدم ولی میرم بعدی. اینو میگه تمدیدش نکنید تو 3 هفته کاری بعدش 3 هفته کار نمیکنه طرف بعدش تکون نمیخوره به هیچ کی زنگ نمیزنه هیچ جلسه ای نمیاد تلفن رو بر نمیداره حال حرف زدن نداره به خاطر اون 3 ثانیه میگه اون 3 ثانیه رو تو 3 هفته گسترشش ندید. I mean I wouldn't approach anyone for another 3 weeks. You know, I was letting my emotion my emotion interfere with my building of the business. Instead of turning it into a 3-second disappointment like it deserved. And in other words, 1, 2, 3, next. 1, 2, 3, next. Something that you need to work on. یه چیزی که باید روش کار بکنید. یه نشنیدن، یه اتفاق ناگوار، 1 2 3 تمام بعدی. و همینقدر بیشتر از این مستحق وقت گذاشتن نیست. You've got to separate the emotional part of it. شما باید بخش احساسیشو جدا کنید از پروسه کاریتون. طرف پروسه کاریشو کنسل میکنه چرا؟ به خاطر این پروسه احساسی. این بخش احساسی رو جدا کنید. And that people say no to the business. They're not saying no to you. They're saying no to the business. تو بیزینس I think about that when a Girl Scout shows up and wants to sell me Girl Scout cookies. You know, some I'll buy and they come back again. Maybe I won't, but I'm not saying no to the Girl Scout. I'm saying no to the cookies. You know, you have to separate that. Understand, amateurs convince. We have a saying that professionals sort, amateurs convince. Professionals sort, amateurs convince. این یه ضرب مثل انگلیسی هست جمله خیلی این معنیش اینه که آدمای آماتور سعی میکنن آدما رو قانع کنن اما پروفشنال ها انتخاب میکنن جدا میکنن. یه فرد پروفشنال افراد پروفشنال تو نتورک مارکتینگ دنبال بله هایی میگردن که دردشون میخوره اما آدمای آماتور یا آماتور دنبال میگردن که این نفر تو رو خدا حالا بیاد تو این بیزنس حالا تو رو خدا هم نه هر جوری قانعش کنن این بیاد تو این بیزنس ولی آدم حرفه‌ای اینجوری نیستن. The last thing you want to do is convince and coax someone to get in the business because if you have to convince and coax them you're going to have to convince and coax them into doing something and that's the last thing you want to be doing in this business. این آخرین چیزی که شما میخواین انجام بدید. اگه قراره یه نفر رو کوک یعنی پختن یعنی انقدر قانعش کنید بپذیرش گرمش کنید فلان این تا آره رو بگه میگه این دوباره قدم بعد دوباره این کارو بکنید قدم بعد دوباره این کارو بکنید انتخاب بکنید. آدمای حرفه‌ای سورت یعنی انتخاب کردن و اون آدمایی که با اون بلای واقعی رو انتخاب میکنن و با اونا کار میکنن. Business. So please don't coax. If anything they should be trying to convince you to pick them. اگه قراره کسی این وسط کسی رو قانع بکنه اونا هستن که شما رو باید قانع بکنن که انتخابشون بکنید. Make rejection your friend. ریجکشن رو دوست خودتون ازش دوست بسازید. اینکه آدما نمیگن یا شما رو رد میکنن باش ارتباط باش حال کنید. دوستتون باشه. Understand that this is the real key to success in the business. این And کلید that's واقعی برای how you handle rejection. و این که And چجوری you've شما got از to پس make it your نه ها friend. برمیایید. Remember I talk about yes and no are equal? Well, that's a no. So understand that they're all the same. بفهمید که بله و نه یکیه. این که طرف میگه میام، این که طرف میگه نمیام، یکیه. این هیچ فرقی با هم نداره. شما بیزنستون انجام میدید. It's numbers. How many numbers you go through will determine what you get paid. تعدادی که شما میرید تعدادی که تجربه میکنید بله نه بله نه بله این تعداد موفقیت شما رو تعیین میکنه چقدر پول در میارید. And focus on what you control. تمرکز کنید روی چیزایی که میتونید کنترل کنید. نکته بعدی. This is the part I try to really get across to people. این چیزی که من خیلی سعی میکنم به آدما انتقالشون بدم. Focus on what you can control. تمرکز روی چیزی که میتونید کنترل کنید. If you invite someone to see the business, you can't control whether they say yes or no. اگه کسی رو به این کار دعوت میکنید شما کنترل اینی که طرف بگه بله یا نه رو که ندارید. If they say yes and you do the presentation, you can't determine if they get in the business or not.
اگه اونا میگن بله میان تو کار، شما بازم نمیتونید کنترل کنید که اینا تو این بیزنس میرن جلو نمیرن جلو. And even if they get in the business, you have no control over whether they do something.